This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. مصدر Infinitive. خریدن خریدن، خرید خرید، رفتن رفتن، رفت رفت، آمدن آمدن، آمد آمد، بودن بودن، بود بود، نشستن نشستن، نشست نشست، گذشته ساده Simple past tense. رفتم رفتم، من رفتم من رفتم، رفتی رفتی، تو رفتی تو رفتی، رفت رفت، او رفت او رفت، رفتیم رفتیم، ما رفتیم ما رفتیم، رفتید رفتید، رفتین رفتین، شما رفتید شما رفتید، شما رفتین شما رفتین، رفتند رفتند، رفتن رفتن، ایشان رفتند ایشان رفتند، ایشون رفتند ایشون رفتند، آنها رفتند آنها رفتند، اونا رفتند اونا رفتند. تمرین 43 Exercise 43. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. دیروز 3 کیلو سیب زمینی از سبزی فروشی خریدم. دیروز 3 کیلو سیب زمینی از سبزی فروشی خریدم. شما دیروز صبح 2 کیلو گوشت گوسفند از قصابی خریدید. شما دیروز صبح 2 کیلو گوشت گوسفند از قصابی خریدید. او دیروز عصر 2 مرغ و 3 ماهی خرید. او دیروز عصر 2 مرغ و 3 ماهی خرید. امروز صبح کمی پنیر از لبنیاتی نزدیک خانه‌مان خریدیم. امروز صبح کمی پنیر از لبنیاتی نزدیک خانه ما خریدیم. امروز صبح یک کمی پنیر از لبنیاتی نزدیک خونمون خریدیم. امروز صبح یک کمی پنیر از لبنیاتی نزدیک خونمون خریدیم. پریروز صبح ساعت 11 کجا بودید؟ پریروز صبح ساعت 11 کجا بودید؟ پریروز صبح ساعت 11 کجا بودین؟ پریروز صبح ساعت 11 کجا بودین؟ آنها دیشب ساعت 9 به خانه من آمدند. آنها دیشب ساعت 9 به خانه من آمدند. تو روی این صندلی نشستی ولی دوستت آنجا نشست. تو روی این صندلی نشستی ولی دوستت آنجا نشست. کی به اینجا آمدید و کی اینجا بود؟ کی به اینجا آمدید و کی اینجا بود؟ چرا دیر آمدید؟ چرا دیر آمدید؟ ببخشید فقط 5 دقیقه دیر اومدم. ببخشید فقط 5 دقیقه دیر اومدم.